سلام. توی ویدیوهای قبل یک نرم افزاری درست کردیم که عملیات کرود انجام میداد، یعنی هم میتونست یه پرسنل رو اد بکنه، هم حذف بکنه و هم ویرایش بکنه. توی این ویدیو میخوایم حالا اینو اتنتیکیشن بهش اضافه بکنیم، یک صفحه لاگینی درست بکنیم که کاربر بر اساس دسترسی ها و رول هایی که داره یا بتونه حذف و ویرایش و اینا رو بتونیم کنترل بکنیم. خب چطور این کار میکنیم؟ توی پروگرام قبلا توی ویدیو اتنتیکیشن توضیح دادم، ولی توی دات نت 8 یک مقدار فرق، زیاد نه ولی فرق میکنه. اولین کاری که میکنیم باید سرویسش رو اضافه بکنیم. میشه سرویس builder.service.add authentication add cookie authentication که بعد میگه اسکیماشو از به من بده که میتونیم اینجا بنویسیم کوکی. مهم نیست، هر اسکیمایی میتونید بدید. این از کوکی و بعدم میریم میدلویرش رو اضافه میکنیم قبل از مپ ریزور کامپوننت که این اتنتیکیشن توی بلیزور اعمال بشه. میشه app.use authentication app.use authorization use authorization. کامل من اینا رو توی ویدیو اتنتیکیشن توضیح دادم. ما فقط میخوایم اینجا اضافه بکنیم و ببینیم فرقاشه. تا الان ما اومدیم فعالش کردیم. ما تو یه کار دیگه گفتیم تو بلیزر باید انجام بدیم. قبلا می اومدیم توی روتمون اینجا کسکیدینگ انجام میدادیم، الان به صورت سرویس کرده به این شکل. اینجا باید بزنیم builder.service.add cascading authentication state. اینجوری authentication state کست میشه توی کامپوننت همون و مرحله آخر توی روتمون باید این روت ویو رو تبدیل بکنیم به authorize root view. تبدیل میکنیم به authorize root view. حالا اینجا چون یوزینگ نکردیم اینا رو کامل برامون زد، مهم نیست. تا الان کانفیگ بلیزرمون انجام شد. حالا میریم یه دونه صفحه لاگین درست بکنیم و اونجا 3 تا کاربر تعریف میکنیم که هر کاربری دسترسی خاصی داره. خب ما اینجا یه صفحه درست میکنیم به اسم لاگین. توی کامپوننت حتما درست بکنید. دات نت 8 حتما توی کامپوننت اد رو میزنید، ریزور کامپوننت به اسم لاگین پیج. این لاگین پیج نوع رندرش دیفالته، یعنی به صورت سرور ساید رندرینگه و برای همین دلیل هم ما دسترسی مستقیم به HTTP کانتکست داریم. یعنی چی؟ یعنی میتونیم اینجا خیلی راحت یه پروپرتی درست بکنیم از HTTP کانتکست به نام HTTP کانتکست و اینو کسکیدینگ بکنیم به این شکل کسکیدینگ پارامتر. الان ما HTTP کانتکست رو روی صفحه اصلی لاگینمون داریم و اگر عملیات لاگین با موفقیت انجام شد این HTTP کانتکست رو عملیات لاگینش رو انجام میده. تمام اینها رو توی ویدیو اتنتیکیشن توضیح دادم. خب میریم صفحه رو طراحی میکنیم. اول یک آدرس بهش میدیم. پیجمون به اسم لاگین هست. خب بعدش یه دونه دیو میذاریم. توی این دیومون W100 یعنی عرضمون 100، اچمونم 100. چون روی مود SSR هستیم، یعنی روی سرور ساید هستیم، ما نمیتونیم اینا رو مستقیم به اینپوت های HTML بایند بکنیم و باید از ادیت فرم استفاده بکنیم. پس میشه یه دونه ادیت فرم ما اینجا درست میکنیم، یه دونه فرم های کلاسیک HTML. مدلمون رو هم باید اینجا درست بکنیم. یه مدل درست میکنیم به اسم یک کلاس درست میکنم، مثلا پابلیک باید باشه، پابلیک کلاس لاگین فرم مدل. یه پروپرتی از نوع یوزر نیم، یه پروپرتی از نوع پسورد. درست. بعد یه دونه ازش نیو میکنیم لاگین فرم نیم مدل مساوی است با نیو و توی SSR بلیزر 8 ما گفتیم اینجا حتما باید اتریبیوت supply parameter from form رو بزنیم و داخلش فرم نیممون رو حتما باید بگیم. فرم نیممون میشه login form.
اینجا حتما باید از نوع پروپرتی باشه، پس اینو حتما باید پروپرتی بکنیم. میشه پابلیک. من اینو یه اینتر بذارم که خاناتر بشه. به این شکل از نوع پروپرتی باید باشه. یعنی چی؟ یعنی اینجا باید بگیم get set. درست؟ الان فرم لاگین فرممون میاد این مدل رو پر میکنه. حالا توی ادیت فرم مدلمون رو تعریف میکنیم به اسم اسمش چی بود؟ مدل. به اسم مدل فرم نیممونم میذاریم لاگین فرم. لاگین فرم. و برای اینکه حالت انهانسش هم فعال بکنیم اینجا انهانسش هم ترو میکنیم. من اینها رو توی ویدیو معرفی قابلیت های بلیزر 8 توضیح دادم. الان فرممونه. حالا میریم سراغ اینپوتاش. اینپوت تکست. درست. کلاس بوتسترپی میزنیم فرم کنترل بایند ولیو به چی؟ به مدل دات یوزر نیم. یه دونه دیو میذاریم. ما میخوایم حالت بوتسترپی بگیره. یه دونه لیبل میذاریم کلاس فرم لیبل. داخلش هم میزنیم نام کاربری. یه دونه کلاس mb2 میزنیم که فاصله بده از پایین. یه دونه دیو دیگه میزنیم. یه دونه لیبل به نام کلمه عبور. کلاسش هم میزنیم کلاس فرم لیبل. بعدش یه دونه اینپوت پسورد ببینم داره. اینپوت پسورد نداره. اینپوت تکست میزنیم. کلاسش رو میزنیم فرم کنترل. تایپش رو تایپ نداره. کلمه او رو میزنیم بایندش میکنیم. بایند ولیو به مدل دات پسورد. برای اینکه حالت پسوردی بشه و ستاره نشون بده میشه تایپ مساوی است با پسورد. خب اینم از این. و یه دونه دکمه باید بذاریم که عملیات لاگین رو انجام بده دیگه. میشه باتن به اسم ورود کلاس btn پرایمری. خب این ادیت فرممونه. اینو من دیسپلیشو گرید میکنم ولی این ادیت فرممون رو توی یه دونه دیو میذارم. که بخوام بندازمش وسط. بعد اینو کلاسشو مارجین یعنی ام اوتو میزنم و بعدش دبلیو شو 50 میکنم و اچشو 50 میکنم که نصف در واقع پدرش میشه. خب یه دونه بی جی مثلا بی جی دارک میزنم اینجا. یه دونه بی جی لایت هم میزنم اینجا. ببینیم چی میشه. میریم توی دیباگ میگیم برو توی پیج لاگینمون. این پیج لاگین و اینو میزنیم که نمیخواد دیگه چیزی بزنیم. بریم ببینیم چی میشه. خب این پیج لاگین منه. فقط این مشکلی که داره ببینین چرا اینجوری نشون میده دیو h100. خب مشکل اینه که بادی من 100 نیست. ببینیم اگه بادی رو 100 کنیم درست میشه. درصد نه. HTML رو 100 کنیم چی؟ HTML. خب اینم درست نمیشه. من بادی بذارم 100 VH. بله بادی رو باید بذاریم 100 VH. بادی رو کجا بزنیم؟ باید توی اپ بریم اینجا بادی رو میزنیم کلاس
میشه VH set. الان ببینیم که چی میشه. بعد این صفحه لاگین هم یه پدینگ ریزم بهش میدم که یه ذره خوشگل تر بشه. یعنی اینجا یه P3 میزنیم. ببینیم هاتلودش هم فعاله. الان باید یه الان خوشگل شد. نام کاربری کلمه عبور ورود. کلمه عبور هم که پسورد دیگه. خب حالا میخوایم عملیات لاگین ما تو این صفحمون انجام بدیم. خب ما اول میایم چند تا یوزرنیم پسورد تعریف میکنیم دیگه. یعنی یه دیکشنری اول درست میکنیم به اسم یوزرنیم پسورد و 3 تا حالت اونجا براش مشخص میکنیم. یه دونه دیکشنری درست میکنیم به اسم استرینگ به نام دیکت یوزر پس. اینو باید دیتابیسی باشه دیگه، ولی حالا نیو میکنیم و داخلش میایم تعریف میکنیم. یوزر اول مثلا میشه یوزر اد، رمزش هم میشه 123. رمز همش رو میذاریم 123. یوزر دوم میشه یوزر ادمین، رمزش هم 123. یوزر سوم یوزر ویو، این فقط میتونه ببینه. پس یوزر اول اد فقط میتونه اضافه بکنه، نمیتونه حذف بکنه و نه ویرایش بکنه. یوزر ادمین هم میتونه اضافه بکنه، هم حذف بکنه و هم ویرایش بکنه. یوزر ویو هیچ کاری نمیتونه بکنه، فقط میتونه ببینه. حالا رول هاش هم میتونیم اینجا تعریف بکنیم. حالا رول هاشو تو چیز می‌ذاریم. حالا عملیات لاگین میخوایم تعریف کنیم. یه دونه فرم سابمیت باید درست بکنیم. میشه async task on login. قراره هر موقع سابمیت شد اینو صدا بکنه. پس میگیم اینجا توی باتنمون تایپش اول میذاریم سابمیت تایپ از سابمیت، بعد توی فرممون میگیم آن سابمیت چی اجرا کن؟ آن لاگین رو اجرا کن. درست هر موقع کلیک کرد میاد اینجا و اینو اجرا میکنه. یوزرنیم پسورد هم که اینجا بایند کردیم دیگه، میاد میریزه توی این مدلمون. درسته؟ پس الان همه چی مهیای که این کار رو انجام بشه. خب میگیم که if یوزرنیم در واقع مدلمون دات یوزرنیممون اول باید بگردیم ببینیم توی دیکمون هست یا نه دیگه. میگیم where user existed مساوی است با دیک دات first or default. میگرده دنبال چی؟ دنبال اینکه کیو دات کیش مساوی است با مدل دات یوزرنیم. یعنی چی؟ کی توی دیکشنری اولین واژه‌مون میشه کی که منحصر به فرده و دومیش میشه ولیو. کیای ما الان یوزرنیم بمونه دیگه. میگم بگرد دنبالش ببین آیا همچین چیزی وجود داره. چی رو برمیگردونه؟ یا کی پر ولیو برمیگردونه، یعنی یوزر پس رو با هم برمیگردن. اگر خب میگیم first or default، بعد میگیم if user dot کی مخالف نال بود، یعنی یوزر رو درست زده دیگه. یکی از یوزرها اینا رو زده. بعد میاد پسورد رو چک میکنه. حالا if user exit dot value مساویه با 123 بود، یعنی درست انجام شده و عملیات لاگین باید انجام بشه. منتها الان ما یه سری کلیم باید درست بکنیم دیگه. حالا باید بگیم اگر if یوزرمون یعنی چی؟ یوزر اکسیستمون دات کیم مساوی است با یوزر اد بود. درست. حالا باید کلیم چیز رو درست بکنیم دیگه. میشه کلیم یه رول. من فقط میخوام یک رول بدم دیگه، نام کلیم ها دیگر نمیخوایم بدم. اگه نمیدونید کلیم چه، ویدیو اتنتیکیشن رو حتما ببینید. میشه کلیم مساوی به اسم رول مساوی است با نیو کلیم. از اون کلیم تایپ رول گفتیم باید باشه، مهمترین کلیممونه و اینو میذاریم به عنوان رول ات. یک کلیم درست کردیم. حالا ما اگه اینجا HTTP رو بگیریم، HTTP کانتکستمون رو که اونجا درست کردیم دات یه چیز داره به اسم sign in async، توش یه دونه کلیم پرنس. ببینید اینجا رو ببین اینجا sign in async اینجا یه دونه کلیم پرینسیپال میگیره. من تو ویدیوهای اتنتیکیشن توضیح دادم. میشه
sign in async new claim principal. توی claim principal یه دونه چی میگیره؟ اینجا یه دونه claim principal، یه دونه claim آرایه‌ای از claim identity ها میگیره دیگه. پس میشه new claim new list claim identity که داخلش چی میگیره؟ یه لیستی از کلیم ها رو بعدمون میگیره دیگه. به کالکشن بذارید یه ذره ساده ترش بکنیم. حالا یه دونه claim identity ما درست میکنیم به اسم claim مساوی است با new claim identity که داخلش چی میگیره از ما؟ لیست کلیم هامون رو میگیره. پس میشه new کلیممون چیه؟ رول. درست. الان کلیم آیدنتیتی مون رو ساختیم. بعدش اسکیمامون هم باید اینجا بهش بدیم. اتنتیکیشن تایپمون هم باید بهش بدیم دیگه. چی بود؟ کوکی. اتنتیکیشن تایپی که ما اینجا درست کردیم کوکی. اوکی. اینجا کلیممون رو درست کردیم. حالا باید یه دونه کلیم پرینسیپال درست بکنیم. میشه کلیم پرینسیپال بعد این آیدنتیتی رو بهش میدیم و توی ساینینمون از من کلیم پرینسیپال رو میگیره. میشه پرینسیپال. از من async هم هست. await رو شما میزنید. اگر اینا رو نمیدونید چیه یا متوجه نشدید ویدیو اتنتیکیشن منو حتما ببینید. کامل همه اینا رو توضیح دادم. خب اگر یوزر این بود میاد این کارو میکنه. یه السیف دیگه میزنیم. البته این درست سیستمش من فعلا فقط برای اینکه ببینیم چطور کار انجام میشه میگم. ولیو مساوی است با نه ببخشید اینجا کی مساوی است با یوزر ادمین. میاد همین کارا رو میکنه. خب میتونیم فقط اینا رو بندازیم خارج از ایفا. اینجا هم یه دونه کلیم درست بکنیم. کلیم رول کلیم مساوی است با نیو مساوی است با نال مثلا. یه مساوی است با دیفالت. بعدش اینجا بگیم که رول کلیممون رو این کارا براش انجام بده و این ساینین هم میندازیم این پایین. اینجا میشه رول کلیم. میگیم اگر ادمین بود رول ادمین رو بده. اگر اد بود رول اد رو بده. اگر چیز بود رول ادمین رو بده. else if غالبا همینه دیگه. اگر user view بود یه دونه دیگه اینجا میزنیم. میایم اینجا رول ویو رو بده. یک یوزر پس ساده رو اومدیم چک کردیم و یه رول دادیم. کلیم درست کردیم و از ساین این رو انجام دادیم و وقتی که ساین این انجام شد حالا میگه await http context dot response dot redirect کن به کجا؟ به ایندکسم. await نداره. لاگین انجام میشه میفرستش رو صفحه اصلی. بریم ببینیم این که زدیم کار میکنه یا نه. من اینجا بریک پوینت میذارم. خب یوزر ادمین 1 2 3 ورود اومد اینجا پیدا کرد. بله نال نیست. ولیو 1 2 3 بله. میاد کلیم دیفالت یوزر ادمینه. بله رول رو درست میکنه. بعد میاد کلیم آیدنتیتی ساین این رو انجام میده و بعد ریدایرکت میکنه. این عملیات لاگین انجام شد. اوکی. حالا میریم سراغ اعمال سطح دسترسی. الان ما فقط یه دونه رول به یوزرمون دادیم. حالا میریم توی ایندکسمون
ایندکس کجایی؟ این ایندکس یا هوممون. میایم میگیم که اگر ببینید دکمه اد باید برای کی باشه؟ فقط کسی که ادمینه یا کسی که دسترسی اد داره. پس میشه authorization view. درست. بعد میگیم authorize. توی authorization view ما اینجا یه چیزی داریم به اسم رول یوزر ادمین و یوزر اد فقط میتونن به این دکمه دسترسی داشته باشن. اگر غیر از این باشه اصلا این دکمه رو نمیبینن. درست. این از ادمین، از دکمه اد. میریم سراغ دکمه حذف. خب اول هیدراشو درست میکنیم. میگیم که دوباره authorize view. درست. میگیم توی authorize view اگر authorized بود بیا نشون بده. حالا شرطش چیه؟ رول فقط یوزر ادمین باید بتونه ویرایش یا حذف کنه. این دوتا رو میایم میذاریم توی اینجا. تا اینجا اوکی. و بعدش میایم سراغ دکمه. اینجا هم همین کارو میکنه. میشه authorize view authorize. کیا فقط دستی داشته باشن؟ فقط ادمین. رول یوزر ادمین. و بعد این دوتا رو میایم میندازیم اینجا. خب میریم چک بکنیم. یوزر ادمین 1 2 3 ورود. خب اینجا هم که چک کردیم اوکی بود. ما رو میندازه اینجا. خب رولا رو اشتباه زدیم فکر کنیم. یوزر ادمین یوزر اد رول اد یوزر ادمین رول ادمین. فکر کنم رولا رو اشتباه زدیم. میایم اینجا. یوزر ادمین نه، رول ادمین. نمیشه رول ادمین یا رول نه، همین رول ادمین بود. این هیدرامونه دیگه. درسته این هیدرامونه. و توی ادمون میشه یا رول ادمین یا رول اد. الان درست شد. خب ورود. ببینید الان همه رو من دسترسی دارم. خب حالا یه بار دیگه میرم توی لاگین. این دفعه با یوزر ویو میرم. یوزر اد میرم. یوزر اد 1 2 3. ولی اینجا توکن با پرووایدر. خب یه قابلیت امنیتی داره که من اینجا غیر فعالش میکنم فعلا. کارمون راه بیفته. آنتی فور یا بعدش میذارم یوزر اد ورود. این ورود شد. من یوزر ادم. ببینید نه الان دکمه ویرایش رو میبینم نه دیلیتو. فقط افزوده رو میبینم و میتونم بیافزایم. دوباره میرم توی لاگین. این سری یوزر ویو رو میزنم. یوزر ویو. ببینید دیگه نه دکمه اد رو میبینم، فقط میتونم اطلاعات رو نگاه بکنم. خسته نباشید تا ویدیو بعدی. خدا نگهدار.